سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما در جزیره زیبای کیش هستیم در جنوب ایران. یکی از کارهایی که بهتون پیشنهاد میکنم هر وقت اومدید کیش انجام بدید اجاره موتور و ماشین هستش که ما یک موتور کرایه کردیم و میخوایم شما رو ببریم و بهترین جای کیش رو، خط ساحلیش رو با موتور نشون بدیم که میدونم خیلی ویدیو جذابی میشه. در ادامه حتما قیمت اجاره روزانه موتور و انواع ماشین ها رو بهتون میگم. بیایم بریم سوار موتور بشیم و جزیره زیبای کیش رو با هم دیگه ببینیم. خب ما بعد اینکه با موتور یه خورده دور جزیره رو رفتیم، الان اومدم توی ساحلی که فقط خودمون هستیم. ببینید هیچ کسی نیست. واقعا این آرامش و این میتونم بگم بی‌نظیر بودن جزیره کیش فوق‌العاده است، واقعا فوق‌العاده. ببینید ساحلو.
راجع به قیمت اجاره موتور و ماشین بهتون بگم. موتورها تقریبا حالا بسته به موتور به طور میانگین روزی 500,000 تومان 600,000 تومانه. به دلار هم بگم که حالا مخاطبای خارجیمون هم بدونم، میشه حدود تقریبا $10 حدوداً روزانه. برای رنت ماشین هم خب به مدل بستگی داره، به نوع ماشین بستگی داره. ماشین‌های دیگه کمتر حدوداً روزی 2 میلیون تومان 3 میلیون تومانه یا تقریباً $30-40 میشه. و حالا ماشین‌های خیلی حرفه‌ای مثل حالا لامبورگینی، مازراتی و اینا تقریباً ساعتی ممکنه حساب بشه یا روزانه که ممکنه روزی 30 میلیون تومان 40 میلیون تومان باشه. مثلا میشه تقریبا روزی $600-700. گفتم که اینم بهتون بگم که هم موتور رو میتونید روزانه اجاره کنید، هم ساعتی میتونید اجاره کنید. و ببینید دیگه، ایران واقعا کشور فوق‌العاده‌ایه. به خاطر همینه که الان اینجا هوا به شدت گرمه، ولی خب در شمال ایران، در شمال غرب ایران مثل تبریز، اردبیل هوا سرده و شما میتونید توی یک کشوری هر 4 تا فصل رو داشته باشید که این واقعا ایران یکی از معدود کشورهایی که این قابلیت رو داره. ما بعد موتور سواری اومدیم با موتور به ساحل مرجان که یکی از قشنگترین ساحل‌های جزیره کیشه. گفتیم حال و هواشو بهتون نشون بدیم. همین اولم که اومدیم اینجا نگاه کنید چه صنایع دستی قشنگی. کلا صنایع دستی جنوب یکیشون همین گردنبندها و چیزایی که از صدف و چیزای دریایی درست شده و اینو شما نگاه کنید چه رنگ‌های قشنگی داره. این خاک جزیره هرمزه که اگه رفتیم هرمز حتما کاملش رو بهتون نشون میدیم.
پولی تو حسابات داری؟
دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که همیشه هم ما حمایت میکنید. منتظر کلی ویدیوهای جذاب و جالب از جزیره کیش باشید. راجع به این ویدیو هم نظرتون رو مثل همیشه به ما در قسمت کامنت ها بدید. امیدواریم هر جایی هم که هستید شاد و سلامت باشید. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.